بیشتر از 50 سال پیش یه فستیوال 3 روزه موزیک یه جایی وسط بیابون تو آمریکا برگزار شد که صحنه فرهنگی هنری آمریکا رو تکون داد. یه نقطه عطفی شد اصلا در تاریخ موزیک جهان. من علی بندری هستم و در این ویدیوی کانال یوتیوب بی پلاس میخوام قصه وودستاک رو تعریف کنم و بگم که چی شد 400,000 نفر چی شد که یه جایی جمع شدن وسط بیابون و چی کار کردن که ما بعد از 50 سال همچنان اسمش رو میشنویم توی موزیکا، توی فیلم‌ها، توی گزارش‌ها، توی سریال‌ها و می‌بینیم بهش ارجاع میدن. این داستان خیلی خیلی کوتاه وودستاک. وودستاک چیه؟ وودستاک یک فستیوال موزیک بود که 1969. اول باید ببینیم 1969 چه خبره. تو آمریکا چه خبره؟ تو آمریکا نیکسون رئیس جمهوره. تازه رئیس جمهور شده. یک درگیری بزرگ خارجی آمریکا داره، جنگ ویتنام که سالهاست تو باطلاقش گیر کرده، ادامه دارم هست، اعتراضم بهش هست توی جامعه. یه مسئله داخلی هم هست، فرهنگی در آمریکا و در بقیه دنیای غرب، اروپای غربی، به نام جنبش‌های دهه 60 بهش میگن، 1968 بهش میگن، انقلاب فرهنگی، دگرگونی فرهنگی بهش میگن. اینو یه کوچولو باید ببینیم چه خبره، چون وودستاک در بستر فرهنگی این ماجرا اتفاق میفته. این دهه 60 رو زیاد ازش صحبت میکنن، دهه 60 میلادی رو، هم توی موضوعات فرهنگی هم سیاسی. معمولاً هم منظور نیمه دوم دهه 60 و نیمه اول دهه 70. از نظر سیاسی میشه بعد از ترور کندی سال 63 ترور شد و انتهایش هم میشه استعفای نیکسون که میشه 1974، اون موقعی که آمریکا شروع کرد از ویتنام خارج شدن. پس وقتی درباره اتفاقات دهه 60 صحبت میکنیم منظورمون دقیقاً تقویمی نیست. 1963 تا 1974 ترور کندی تا استعفای نیکسون. جفتش هم اتفاقات خیلی تاریخی ان دیگه. رئیس جمهوری در حال کار ترور شده، اتفاق نادریه، و رئیس جمهوری استعفا داده، این هم اتفاق بسیار نادریه در آمریکا. فاصله بین این دو تا اتفاقات فرهنگی اجتماعی خیلی مهمی هم افتاد. چه خبره نظر فرهنگی اجتماعی؟ دهه طغیانه. از عرف اجتماع، لباس، موزیک، دراگ، مواد روانگردان، سکس، نگاه به مدرسه، مسائل نژادی، حقوق مدنی، حقوق زنان، حقوق رنگین پوست‌ها، حقوق دگرجنسگراها، جنبش‌های ضد جنگ، قشنگ به یه معنای همه چارچوبای فرهنگی اجتماعی دنیای غرب آمد پایین، بعد دوباره همه رو از اول ساختن و شد اون چیزی که ما بعداً دیدیم. الان فکر می‌کنیم غرب اینطوریه، غرب اونطوریه. اینا همه مال بعد از دهه 60. تا قبل از این قصه این نبود، هم در آمریکا و هم در اروپا. هم اروپای بعد از جنگ و بازسازی و در حال رشد اقتصادی و حالا دیگه همه رادیو دار شده و تلویزیون دار شده و کلا وضع اقتصادی توش خوبه. جاهای دیگه دنیا چه خبره؟ جاهای دیگه دنیا خیلی از کشورهای آفریقایی الان دارن مستقل میشن، دارن از استعمار میان بیرون. منتها جامعه، مخصوصا جامعه جوان، توقعش بیش از اینه، میخواد که دنیا بیش از اینها تغییر کنه. میگه که جنگ بس دیگه، جنگ تمام شد، دوران صلح باید باشه، پیام صلح و آرامش. و مخصوصا جوانای غربی، جوانای آمریکایی با این سیاست خارجی که آمریکا داره و ادامه جنگ ویتنام خیلی مشکل دارن. همه اینا رو به اضافه کلی ویژگی دیگه اینا رو جمع میکنن زیر یه چتر بزرگی به نام جنبش ضد فرهنگ، Counter Culture Movement، و هدفش هم، یکی از هدفهای اصلیش هم این نهادهای سنتی هستند، نهادهای خانوادگی، نهادهای مذهبی، نهادهای اجتماعی، نهادهای آموزشی. اینا خیلی توی سیبلن. وودستاک توی یک چنین دنیای اتفاق افتاد. داستانش هم اینطوری شروع شد که 4 تا مرد جوون آمریکایی که اینا توی کار فستیوال و موزیک و برنامه‌گذاری و اینا بودن، اینا گفتن یه فستیوال موزیکی بذاریم، یه پولی در بیاریم. چند تا خواننده و بند و اینا رو هم راضی کردن. برنامه‌شون هم واسه 20,000 نفر تا 50,000 نفر بود. یه خورده این درون در زدن جا پیدا کنن، خوردن به مشکل. مجوزم نمیتونستن بگیرن، هم دولت خیلی خوشش نمیومد، هم مقامات محلی خیلی دلشون با این کارا نبود که مثلا یکی بیاد وسط مزرعه‌های اینا، وسط روستای اینا برنامه بذاره. مردم هم خوششون نمیومد. نهایتا یه بابای دامداری داشت، گفت بیاید تو زمین من بذارین. بزرگم هست، کسی به کسی نیست. یه دره اون وسط بود. اینجا گفتش که سن میذارین و اینا، اصلا خوراک فستیواله. باز اونایی که نزدیک اونجا زندگی میکردن گفتن نه، این هیپی بازی‌ها رو نیارین اینجا، فساد میکنین، ما اصلا میایم این مزرعه رو تحریم میکنیم. این بابایی که گفته من به شما اجاره میدم زمینو، ما شیر اینو دیگه نمیخریم و این حرفا. ولی بالاخره بعد از کلی بکش واکش قرار شد برنامه رو همونجا بذارن. منتها
همین هماهنگی و جواز و راضی کردن اینا باعث شد که دیر بشه همه چی. دیر شد 3 روز مونده به شروع فستیوالی که اینا واسش کلی بلیط هم فروخته بودن، حالا ساخت و سازشون هم تموم نشده. بالاخره شما این همه آدم میخوای بیاری، باجه بلیط فروشی میخوای بذاری، توالت باید بذاری، فنس باید بکشی، کسی بلیط نداشته باشه نتونه بیاد تو، جای خواب میخوان این همه آدم، کار داره دیگه. منتها 2-3 روز مونده به مراسم، این کارا هنوز تمام نشده. اینا وقتی که دیدن که وقت کمه و به همه کارا نمیرسن، گفتن باید اولویت بندی کنیم. میتونیم فنس نداشته باشیم، میتونیم باجه بلیط فروشی نداشته باشیم، میتونیم اصلا بلیط نگاه نکنیم، ولی فستیوال بدون سن نمیتونیم. پس سن رو باید بزنیم تا برسیم به کارهای دیگه به کارهای دیگه نرسیدن. بعد جمعیت هم از اون برآورد اولیه 20,000 نفر تا 50,000 نفر خیلی بیشتر شد. 400,000 نفر اون آخر هفته سرازیر شدن به سمت وودستاک. 400,000 نفر. بیشترشون هم بلیط نخریدن، اصلا مجانی آمدن و چنان ترافیکی درست شد که اصلا جاده بند اومد. ماشینا رو دیگه همونجا میذاشتن کنار جاده و پیاده راه میافتادن به سمت محل و تازه خیلیا گزارش رادیو رو شنیدن که وضع اینطوریه و اینا نرفتن. اگه این گزارشا نبود شاید بیشتر از این هم میرفتن. بعد هوا هم باهاشون یاری نکرد. وسط بیابون که بود، بارون هم اومد، گل و شل و حالا نه توالت هست واسه همه، نه غذا کافیه. این همه آدم جمع شدن اونجا بدون اینکه امکانات باشه. منتها با همه جمعیت اضافه و با همه امکانات کم و اینا، کلا در صلح و صفا برگزار شد فستیوال. کلا 2 نفر کشته شدن که هرچند ناراحت کننده است ولی خب آمار نسبتا موفقیه. یکی از اینا هم اووردوز کرده بود، یکی تراکتور زیرش کرده بود. البته تعداد اووردوزها بیشتر بود، بیش از 700 تا مورد اووردوز داشتن، ولی خب فقط 1 نفرشون از دنیا رفت. 2 نفر زایمان کردن اونجا، یکیشون تو همون ترافیک ورودی جاده بچه‌ش به دنیا اومد، یکیشون بعدتر. این در صلح و صفا برگزار شدن و کم تلفات بودنش خیلی نکته برجسته‌ای بود. این همه آدم جوون، فاز صلح و موزیک و عشق و محبت و دراگ و LSD و سایکدلیکای دیگه و اینها آدمایی بودن که اینا واقعا همدلی براشون مهم بود. اعتقادشون این بود که ما در کنار هم هر کاری میتونیم بکنیم و این حرفا. منتها خب اینا حرفه، شعر و حرف و شعار و نشونه عملی بعضی از همون شعر و شعار و حرفا توی همین وودستاک بود که معلوم شد. به خاطر اینکه کسی نمیدونست اینا چیکار میخوان بکنن. FBI خیلی میترسید. FBI ماموراشو با پوشش لباس شخصی فرستاده بود اون 3 روز اوضاع رو تحت نظر داشته باشن. میگفت 3 روز آدمایی با یه همچین روحیه‌ای میخوان یه جا جمع بشن، معلوم نیست چه اتفاقی میخواد بیفته. این همه مواد و روابط جنسی آزاد و فساد، اینا چیزاییه که خیلی حساسیت برانگیزه، هم بر دولت حساسیت برانگیزه، هم گروه‌های زیادی از مردم اصلا موافق نیستن باهاش. منتها برگزار شد، واقعا مجموعاً خوب برگزار شد. منتها اصل قضیه چی؟ اصل قضیه که این چیزا نبود که اینا حاشیه است، اینا تم قضیه است. اصل قضیه کنسرت‌ها بود، برنامه‌های موزیک بود. اونا چطوری بود؟ برگزار کننده ها خب دنبال خیلیا رفتن و خیلی از معروفا هم آمدن. جیمی هندریکس آمد، جنیس جاپلین آمد، The Who آمده بود، خیلی دیگه هم آمده بودن. بعضیایی هم بودن که دعوت شدن و نیومدن، مثل بیتلز، مثل باب دیلان. بعضی هم گفتن که ما همین بیبندوباری و این حرفاست، ما به خاطر اینا نمیایم، فساد بالاست. منتها اونایی که نیومدن خودشون ضرر کردن. احتمالاً واقعا ضررشون ضرر جبران ناپذیری هم بود، مخصوصا اونایی که کمتر معروف بودن، چون وودستاک عجیب پله‌ای شد برای محبوبیت و برای گنده شدن، با اینکه شرایط برای اجرای موزیک واقعا شرایط ایدئالی نبود. بیشتر اینا هم اجراهای وودستاکشون اجراهای خیلی خفنی نیست، منتها اونجا بودن بود که خفن بود. بارون و گل و شل و یه سنی که مثلا مطمئن نیست و حتی میگن این سیما و کابلا رو نگران بودن آتیش نگیره یه وقت. وضع ایدئالی برای اجرای برنامه نبود. گزارش‌های رسانه‌ها هم اون موقع اولش مثبت نبود، بیشتر فازشون این بود که آره اینا رفتن اونجا و مواد و LSD و علف و فساد و اینا. منتها حتی اون گزارش منفی‌ها هم نتونستن این رو قایم کنن که فستیوال خیلی آروم و خیلی در صلح برگزار شده. این همه جمعیت بدون کنترل سازمانی. حتی نیویورک تایمز یه خبرنگارش رو فرستاده بود که آره تو برو اونجا از این فساد و کثافتکاری و بی‌بندوباری‌های اینا گزارش تهیه کن که ما به همه توضیح بدیم چه خبر بود. رفت یارو برگشت گفتش که من چیزی که شما گفتی ندیدم و اون چیزی رو که ندیدم نمی‌نویسم. یعنی اون روایتی که مد نظر رسانه بود، نیویورک تایمز بود، که حالا رسانه تازه خوشنامی هم هست، ولی روایتی
که داشت از قبل داشت میخواست یه چیزی پیدا کنه که به اون روایت بخوره. خبرنگار گفت من ندیدم اینا رو واقعا، اونی که شما میگی اونجا اتفاق نیفتاد. اینم یک اتفاق تاریخی مهمه که نتونست رسانه غالب کنه اون روایتی رو که داره به خبرنگاری که رفته بود از صحنه گزارش بده. از نظر مالی هم فستیوال اگر فقط همین برنامه بود، اینایی که برنامه رو گذاشته بودن ضرر کرده بودن، به خاطر اینکه خب بلیط‌ها رو که نتونستن بفروشن، خیلی بیشتر از اون تعدادی که بلیط خریدن بدون بلیط آمدن تو. بر همین فستیوال عملاً از نظر مالی ضرر کرد. اما بعد یه مستندی ساخته شد ازش که اینا از روی اون مستند تونستن که پول خوبی در بیارن. مستند هم ترکوند، هم اسکار گرفت، هم خیلی در فروش موفق شد و بعداً هم در 10مین سالگرد وودستاک و 20مین سالگرد و تا همین 50مین سالگردش در 2019 هی برنامه میذارن، هی نسخه های جدیدی از اون فیلمه و کتاب و گزارش و مصاحبه و آلبومای موزیک و امروز هم یادمان فستیوال در محل هست، موزه وودستاک هست. اون شهرستان همین الان اون آدمایی که اون موقع مخالف بودن که نه اینجا فساد نکنین، اینجا برنامه نکنین، همین الان 172 نفر اونجا مشغولن توش که اگر وودستاک نبود اینا این شغلو نداشتن. کلی هم درآمد داشته و هنوز داره برای شهر. سال 2018 میگه 200,000 نفر بازدید کردن مثلا از این موزه. کلا خیلی مثبت بوده واسه اون محل در طول زمان. برای بقیه دنیا هم وودستاک شد یکی از بزرگترین و مهمترین فستیوال‌های موزیک در تمام تاریخ. نسل وودستاک اصلا شد یه اصطلاح شناخته شده. هنوزم آرتیست‌ها براش شعر میگن، براش موزیک میسازن. یه خاطره جمعی خوشیه در ذهن یه گروه بزرگی از آدم‌های دنیا که خیلی‌هاشون اصلا اون روزگار رو ندیدن و مثل من اصلا نبودن و بعدها دربارش خوندن و شنیدن. یکی از هنرمندایی که توی وودستاک برنامه اجرا کرد یه حرفی بعدها زد. این حرفش برای من خیلی الهام بخش بود. تو حرفش گفت ترس سریع ترین راه رسیدن به شکسته. گفت وقتی من رسیدم اونجا دیدم خب پولی گفتن بهت نمیدیم. منم نیاز داشتم، واقعا به پول نیاز داشتم، در بساطم نبود، ولی گفتن پول نمیدیم، شرایطم حالا گل و شل و صدام نامیزون و هیچی مناسب نبود. بعد ولی من فکر کردم به مردمی که آمده بودن. گفتم اینا با این اشتیاق و اینها اومدن، من بذار سنگ تموم بذارم، بذار من اون بهترینی رو که میتونم تحویل بدم. به خاطر اینکه من اگه بترسم این سریع ترین راهیه که من رو به شکست میرسونه. من نباید از این شرایط بترسم، من باید بهترین کارمو بکنم. بعد میگه رفتم و زدم و بهترین کارم هم کردم و بعدن از همون اجرا، از همون شرکت کردن در اون اجرا انقدر پول بهم رسید که اون پولی که قرار بود بابت اجرا بگیرم در مقابلش واقعا ناچیزه. من انتظار نداشتم از اون جاهای پول گیرم اومد که اصلا فکرش رو نمی کردم. چرا؟ چون به ترس خودش میگه، به ترسی که اون موقع داشتم غلبه کردم. میگه اگه یکی اون موقع به من میگفتش که تو 30 سال بعد، 40 سال بعد، 50 سال بعد هنوز از نویسنده ها و فیلمسازا و اینا پول میگیری به خاطر این اجرایی که بابتش پولی بهت نمیدن، میخندیدم بهش. ولی واقعیت اینه که اینطوری شد. من برنامه رو اجرا کردم، بعد 50 سالی که میاد میگه من میخوام درباره وودستاک باهات مصاحبه کنیم، یه پولی به من میده. کی فکرشو میکرد؟ این از اون قصه های حاشیه‌ای جالب بود واسه من که اگه نگاهت به اندازه کافی بلند مدت باشه، اگر بازی محدود رو نگاه نکنی، بازی نامحدود رو نگاه کنی، حتی بعضی وقتا از نظر مادی و مالی ممکنه که دستاوردات خیلی بیشتر بشه. وودستاک خیلی اتفاق فرهنگی مهمیه، دربارش کلی چیز نوشتن، کلی آهنگ هست، کلی هم فیلم و مستند کوتاه و بلند و خوب و بد و اینا هست. همین یوتیوب معدن محتواست درباره وودستاک. من فقط می‌خواستم توی ویدیوی کوتاه یه مختصری دربارش تعریف کنم، چیزای کمی که خودم میدونم و بگم، و شما اگه حالا دوست داشتید رفتید و توی یوتیوب و اینور و اونور و چیزای دیگه دربارش پیدا کردید و دیدید و جالب بود، توی کامنت‌ها به ما هم بگید. ما هم دوست داریم که کنجکاوی رو در این باره هم ادامه بدیم. من علی بندری، این کانال یوتیوب بی پلاس.